مرغ که تور تویی، خسته به منقار مرا. قطره تویی، بحر تویی، لطف تویی، قهر تویی، قند تویی، زهر تویی، بیش میازار مرا. بیش میازار، میازار مرا. باده تویی، باده تویی، باده تویی، جام تویی، باده تویی، جام تویی، پخته تویی، خام تویی. خام به مگذار مرا، مگذار مرا، خام به مگذار مرا، مگذار مرا، مگذار مرا، خام به مگذار مرا. تجربه نزدیک به مرگ، پدیده‌ای به قدمت زندگی، حالتی که فرد برای مدتی کوتاه از کالبد جسمانی خود بیرون می شود و پس از درک و مشاهده عالم بیرون از جسم دوباره به بدن خود باز می گردد. اینها مسافرانی هستند که از آن دنیا بازگشته و برای ما خبرها دارند، اما ما نمی پرسیم و آنها نمی گویند. و اینک اما وقت گفتن است و شنیدن. چه اتفاقی افتاد؟ از شود خدمت شما که این خود برمیگرده به همون داستان مالاریایی که من تو افریقا گرفته بودم. افریقا رفته بودی؟ بله، تقریبا سال 1999 من رفته بودم ساحل آج، کدی‌بوآر، و اونجا مالاریا خیلی چیز رایجیه، یعنی چیز عجیب غریبی نیست. البته خب مالاریا خیلی کشنده است اگر بهش نرسی، ولی اونجا تشخیص میدن و به راحتی مثل سرماخوردگی درمان میشه. بازم میگم اگر بهش نرسی بی برو برگرد میکشه. تو مدتی که من اونجا مالاریا گرفته بودم خب درمان شدم و چیز پیچیده‌ای نبود. موقعی که داشتم میومدم ایران که دوستان بهم گفتش که تو ایران چون مالاریا ریشه کن شده، حواست باشه که اگر نشانه‌های مالاریا برگرد بری پلو فلان دکتر که فوق تخصص بیماری‌های مناطق حاره داره و اون میدونه. گفتم باش. خلاص ما اومدیم ایران و 2 مرتبه این تب مالاریا خودشو نشون داد. یه سری از داروهاش تو ایران نبود، اون سری دارو رو DHL کردن اومدن یا و من تو بیمارستان که بستری بودم اینا دوز دارو رو تو این فاصله علالظاهر وزن من کم شده بود و دوز دارو برام زیاد بود. همین باعث شد که اووردوز شد. آره اووردوز شد. و خاطرم هستش که وقتی که مالاریا میخواد خوب بشه کلا تو صدا تو گوش آدم یه صدایی میپیچه. من همین که متوجه شدم خوب بشه تا میخواد خوب بشه اینجوریه. من گفتم که این صدا رو دارم میشنوم، مثل که مشکلی نیست، اوکی. بعد یه خورده گذشت دیدم نه دیگه اون مثل قبل نیست. انگار حس میکردم که دیگه رگی تو دستام نیست یا مثلا توان صحبت کردن ندارم. تو داره اختلالایی پیش میاد تو این وسط که اشاره کرد اطرافیانم این پزشکا رو پرستارا رو صدا کردن، اینا اومدن دستگاه بس کردن دیدن که نه اوضاع خرابه، سری ما رو ببرن سمت ICU. تو این فاصله ای که منو گذاشتن در واقع با تخت داشتن میبردن ICU، یه رمپی بود. تو این فاصله که داشت میرفت توی رمپ که بره پایین که برن حالا توی اونجا، من یه مرتبه از بدنم زدم بیرون. منتها مشاهده کردیم این آره. خروج از بدن رو دیدیم. منتها جالبش این بود که خروج از بدن اینجوری بود که
شما یه مرتبه مثلا این فیلم ها درست میکنن با این جلوه های ویژه، شما رگو میبینی، گلبولو میبینی، مورو میبینی، پوستو میبینی، بعد یه مرتبه مثلا از پایین ریشه های خاکو میبینی، بعد میای برای یه لانگ شات میگیرن. من اینطوری از در حقیقت بدنم زدم بیرون، یعنی پوست رو میدیدم، خون رو میدیدم، رگ رو میدیدم، اینا رو حس میکردم و کاملا مشخص بود که از این لایه رفتم بالا. درون بدنتون یه سیر داشتین و زدین بیرون. رفتم بالا و از بالا معلق بودم. ولی تو چه ارتفاعی؟ به نظر من مثلا شاید ارتفاع 2-3 متری، خیلی ارتفاع زیادی نبود، مثلا شاید از 3-4 متر این هول و هوش بود. ولی نگاه میکردم خیلی حس سبکی داشتم و ترس هم نداشتم منصفانه بگم، اما حالا تعجب داشتم که خب مثلا چه اتفاقی داره میفته، شگفتی و الان چی شد، من مثلا چه اتفاقی داره میفته. بعد خودم میدیدم که اینا دارن میبرن منو. این سبکی بدون احساس بود یا سرخوشی یا حس خوبی باش همراه بود یا حس بدی داشتین؟ نه خیلی حس خوب و حس بد اصلا توش معنی نداشت. خونسا خونسا بود، یعنی به این حالت که فقط داشتم نگاه میکردم که خب مثلا چه اتفاقی داره میفته. خیلی متعجب بودم و نگاه میکردم که خب این بدن منه و تعجبم هم این نبود که یه مرتبه مثلا جا بخورم بگم ای چرا این بدن منه، اینجوری نبود، انگار میشناختم، قابل پذیرش. آره. ولی مثل این که شما یه فیلمی میبینی، یه سریال میبینی، داری دنبال میکنی که خب چه اتفاقی داره میفته، کنجکاوانه میری، نه ترسی داری نه چیزی، فقط داستان رو دنبال میکنی. اینا که خب اینا دارن چیکار میکنن، بعد من دارم کجا میبرن. شمایی که داشتید میدیدید تو ارتفاع 2-3 متری بودید، بدن داشتید، هیئتی داشتید، دست و پا داشتید؟ نه لزوما اونجا اون مقطع نه، یا شاید بگم حالا تا آخرش هم میگم بعید میدونم که یک همچین حسی داشته هم مبنی بر اینکه من یه هیبتی داشته باشم، ولی تصورات خودم کامل بود. حالا یه بخشایش رو الان میگم بهتون که میشه گفتش که هم بودم و هم نبودم. من این بالا که داشتم نگاه میکردم، اینو که ما رو بردن داخل، تو همینه یه مرتبه یک نفر صدا کرد منو به اسم، منتها از جنس صوت نبود. مثلا شما الان چه میدونم صدای یکی از دوستاتون رو یا صدای مادرتون رو، لهجهش رو، تونالیتش رو، کلید واژه‌هاش رو، همه اینا رو بازخوانی میکنید، ولی صدا نیست. تو ذهنم شما به تو یاد ذهنتون میارید. آره به یاد میارید، بازخوانی اطلاعات. یک نفر از این جنس صدا کرد من، یعنی صوتی نبود به گوشم برسه، انگار که نفر علیرضا به اسم کوچیکم بود. و من که داشتم اینجوری نگاه میکردم به اینکه خب دارن چیکار میکنن اینا، سرمو برگردوندم سمت چپ که ببینم چیه، دیدم که توی دشتی هم سبز. اون فضای سبز و این طرف که بدن شما بود یه پیوستار وجود داشت، یعنی اینا به هم متصل بودند یا نه؟ واقعا تفکیکی نمیشد حس کرد و نقطه خط فاصله هم نمیشد داشت، یعنی به محضی که من سرم رو این طرف داشتم صحبت میکردم، سرمو برگردونم این طرف، توی محیط دیگه بودم به همین سادگی. یعنی این محیط کلا از بین رفت؟ آره کلا از بین رفت. بله. سرم برگردوندم یه همچین دشتیه و دشت بسیار سرسبز خوشگل و خیلی خوشم اومد. فضا یک نمی داشت. این تجربه رو مثلا توی شمال میشه حس کرد، یک رطوبت خیلی خوب، شبنمی داشته باشه و سبزه ها و منتها این خیلی عجیب بود به خاطر اینکه در اونجا همه چی شناسنامه داشت و قابل شناخت بود. ببینید ما الان مثلا یه درخت رو نگاه میکنیم، یه درخت یک تنه‌ای داره و شاخ و برگی داره و برگ‌های زیادی، درسته؟ خب ما میگیم یه توده برگ. اونجا اینجوری نبود. ما الان چطور بین آدم‌ها تفکیک قائل میشیم؟ مثلا آقای حسن، آقای حسین، علی آقا نمیدونم فلان طبقه بندی میکنیم. بله. اونجا این بود برگ شماره 1، برگ شماره 2، برگ شماره 3، شخصیت‌های جدا کاملا، یعنی لزومی نداشت که مثلا من اونها رو معرفی بکنن، من اونها رو میشناختم و میدونستم مثلا این با این یه برگ، اون یه برگ دیگه است، این یه سبزه است، اون یه چیزی، همه چیز کاملا قابل شناخت. و بعد من خیلی جالب بود برام یک اتفاقی که تو اونجا صورت میگرفت، این که اولا من وقتی مثلا دستم رو میخواستم بزنم روی تنه درخت یا این سبزه، دست من میشد جزئی از تنه درخت،
جزء اون میشد. آره، یعنی من دستم می‌ذاشتم رو تنه درخت، می‌دیدم که این دست من یه تیکه است، فقط از این اطرافش که یه خورده تکون میدادم مشخص میشه این دست منه. یعنی ترانسپرنت بود، یه جورایی شفاف. یعنی دست من میشد شیشه‌ای میشد دستتون یا اینکه نه چون جزء اون میشد دیده نمیشد؟ نه جزء اون میشد دقیقاً. و جالب بود من که جزء اون میشدم، جزء اون بودم، یعنی مثلا میشم جزء از این درخته. بعد یه خورده تعجب کردم و گفتم که این درخته. بعد دستم تکون میدم دیدم نه منم. گفتم خب منم، پس چرا تو درخته؟ یه همچین حسی بود. مثلا دستم میکشم رو شبنم، جزئی از شبنم بودم. دستم میذاشتم رو اون سبزه. بعد حرکت کردن منم اونجا اینطوری نبود که مثلا راه برم بدوم یا پرواز کنم، سرعت بگیرم، ترمز کنم، از هیچ کدوم از اینا نبود. بهترین تشبیهی که میتونم به کار ببرم اینه که شما مثلا وایسادید، چشتون رو میبندید، باز میکنید یه مرتبه. کجا رو میبینید؟ نوک مثلا قله دماوند. من اراده میکردم اونجا بودم. اصلا نیازی نبود بگم خب حالا راه بیفتم یا مثلا پرواز کنم، پر بکشم، هیچ کدوم از اینا نبود. اراده میکردم اونجا بودم، اراده میکردم اینجا بودم، اراده میکردم پلو درخت بودم، اراده میکردم این طرف دشت بودم، اراده میکردم اون طرف کناره. من اصلا رود همه چیش جابجا میشدین میرفتین یا اینکه جابجایی نداشت، حرکت نداشت؟ اصلا جابجایی نداشت. یعنی قبل از اینکه هم بخواید اونجا برید اونجا بودید، فقط حضورتون بیشتر احساس میشد. دقیقاً من حس میکردم باید اونجا باشم، اونجا بودم. هیچ چیز اضافه‌ای نداشت که بگم خب حالا پس آماده بشم. نه، حتی آمادگی هم نبود. یعنی به محض اراده حاصل میشد اونجا. تو همین که داشتم نگاه میکردم خیلی متعجب داشتم با این درخت‌ها و این گیاها و اینا، خیلی هم مصور میگم خیلی حس خوبی داشت. نسیم داشت؟ یعنی هوا داشت، جریان هوا داشت؟ نه اونجوری نبود، ولی عرض میکنم هوا حقیقتا چون اصلا مولکولا رو اینا رو سلولا مولکولا رو میشد ببینی. یعنی یک در همامیختگی بسیار زیبا. شاید این تشبیه یه مقدار تو فضای چیز ذکر کردن یه خورده سخت باشه. ببینید ما الان هوا رو خب دستمون حس می‌کنیم خلا دستمون حرکت می‌کنه. آره جریان داره، وجود داره. ولی اگه وجود داشته باشه چی؟ یعنی مثلا شما تصور کنید توی ژله مانند باشی ولی ژله نیست. خیلی سخته که بخوام توضیح بدم دقیقاً چطوری بود. من توی فضایی بودم که این فضا از مولکول هواش قابل لمس بود، قابل شناخت بود و هر کدوم هم داشت کار خودشو می‌کرد و منم کار خودم می‌کردم. لمس یا درک؟ منظورم لمس به معنای همون درکه. درک به این معنا که یعنی من میفهمیدم، منتها تصادمی با این نداشتم، مانع نبود برام. هرچی بودم من میتونستم با او به تعبیری درآمیزم. اگر درخت بود، درختی که من دستم رو روش میذاشتم، من توی درخت بودم. یعنی اینجوری نبود که بگیم با تمام وجودم درکش میکردم، بلکه من او میشدم و درکش میکردم. عرض میکنم این شاید بهترین واژه باشه، بگم در همامیختگی. در همامیخته بودم با همه اینا. منتها هویت مستقل خودم هم داشتم. یعنی هویت خودم رو کامل داشتم. چرا؟ چون من داشتم با ادراک با اینها برخورد میکردم. همین هم یه مرتبه برخورد کردم، یعنی حس کردم که یه کوهی اونجا هست و این آواه از توی اون کوه میاد، از بالای اون کوه میاد. کوه عادی، کوه معمولی. آره، حس کردم آواه از اونجاست و خب یعنی باید اونجا باشم دیگه و اونجا بودم. یعنی به همین سادگی، چیز پیچیده ای نبود. حس کردم اونجاست، باید اونجا باشم و اونجا بودم. دیدم یه غاری هست تو این کوه. حس کردم باید تو غار باشم، تو غار بودم. اینه که میگم همش حتی لفظ کسری از ثانیه هم اشتباس براش. حتی اینکه میگید خواستم و بودم خودش ایجاد فاصله میکنه. خب میگم به همین اندازم نبود. یعنی اراده اتفاق بود. خود اراده اتفاق بود. کن فیکون. البته خب مربوط به ساعت حضرت حقه، ولی ما اسمش رو میذاریم عالم اراده. بله. یه عالم خلق هست، یه عالم اراده هست. این عالم اراده بود. کن فیکون، اذا اراد شیئا. کن راجب شدنه، ولی اینجا بودن بود. Be and to be.
آره. بعد دیدم که یه غاری اونجا هست و من تو غار بودم. ستون نوری بود توی این غار، مثل این تنه های درخت، و مثلا بگم شاید 10 نفر مثلا باید دست به دست اینطوری بدن تا دورشو بگیرن. الان این کرینی که الان اینجا بستند و اینها فکر میکنم مثلا دقیقا همین به اندازه این حلقه ما بود تقریبا، اگه خود بزرگتر. یعنی ما الان تو همون قرار داریم. آره تقریبا. من بیرون وقتی که نگاه کردم یه ستون روی، وقتی که رفتم جلوتر ببینم این چیه، خیلی جالب بود. این مثل آبشار، یه مثلا آبشار گنده در نظر بگی به این خود مثلا فواره کنه، فواره آب، ولی آب نیست، جنسش نوره ولی نور نیست، چون حلقه داره، ترشح داره، یک مثل آتش میمونه، شعله‌گونه است ولی نه سوزاننده است. ببینید آقای موضوع، این که دارم عرض میکنم خدمت شما، واقعا باید در اون جایگاه باشیم. اینها که عباراتی نیست که بتونیم توصیفش کنیم، من فقط تمثیلی میگم. یعنی یک حالت خیلی عجیبی بود، خیلی جالب بود. من که نگاه کردم، یعنی الان که سرم میتونید دارم میارم بالا، دقیقاً همین حس بود. یعنی اول تعجب کردم، نگاه کردم این سرم رو تاش معلوم نی، یعنی دقیقاً هرچی اینجوری کلام میکردم میگم خب تایی نداره. ضمناً الان دیگه بدن داشتید، هیبت داشتید، فقط اون یه قسمتی که گفتم دست گذاشته بودم یه کوچولوش این رو حس میکردم، ولی باز هم بدن به معنای بدن اینجوری نبود. چون این سر بالا کردن رو میخوام بدونم حس شماست یا نه؟ نه حس عینیت داشت. ببین خب الان من دارم سرمو که میبرم بالا، من شیپ صورتم اینها رو که نمیبینم، من فقط حس. نگاهم بله دارم جابجا میکنم. بله. نگاه کردم دیدم که این تنه داره. البته از فاصله خود دورتر بودم، اومدم نزدیکتر، یعنی مثلا با فاصله شاید مثلا 3-4 متری بود که اینجوری نگاه کردم، دیدم که عجب چیزیه. اومدم جلوتر دیدم که این یک حالت شفاف مانند داره، منتها نه خیلی شفاف، به این معنا که این شیشه هایی هست استفاده میکنن مشجره، شما از پشت شیشه اون طرف شیشه رو میبینی اما جزئیات رو نمیبینی. یعنی مثلا آقای موزون اگر اونجا باشه، من قیافه آقای موزون میبینم، اندامش رو میبینم، صورتش رو میبینم، اما دیگه جزئیات مثلا روی پیشونیش رو نمیتونم ببینم، ولی میبینم، یعنی یک حرف بزنه، قیافه، اینها رو کامل میبینم، خیلی فقط دیتیل و جزئیات توش نیست. اومدم جلوتر دیدم که این توی این ستونه که هست چقدر جمعیته. بعد جمعیت انگار اینا پشت سر هم اینطوری می اومدن جلو، به من خوش آمد میگفتن، خیر مقدم میگفتن و میرفتن انگار تو این کانون این ستونه و میرفتن بالا. یه سری دیگه می اومدن. مثلا تصور بکنید به این که تشبیه میکنم، مثل این که مثلا 1000 نفر اونجا منتظرن، شما وایسیده، اون 1000 نفر دارن به صورت جمعیتی میان پلو شما، میخوان به شما تبریک بگن و بعد رد شن. منتها اینا می اومدن تبریک میگفتن، خوش آمد میگفتن، بعد میرفتن بالا، گروه بعدی می اومدن. به تبریک و به کی میگفتن؟ به من که خوش آمد میگفتن، اظهار خوشحالی میکردن بابت اینکه اومدی. آره بابت اینکه اومدن، خیلی اظهار خوشبختی میکردن، اظهار خوشحالی میکردن. و حالا اینا کیا بودن؟ خب بعضیشون رو که کامل میشناختم به خاطر که در دوره زندگی با اونها بودن، مثلا 2 تا قبلی بود. آره مثلا 2 تا خواهرام که به رحمت خدا رفتن، دوستام که شهید شدن، خدا بیامرزه، خدا رحمت کنه با شما رو. خب اینا رو میشناختم، ولی عجیب ترش این بود که من کسایی رو میشناختم که الان اصلا نمیشناسم ولی تو اونجا کامل میشناختم. مثلا کی؟ جد 53 پدری. جد 53 پدری. آره. اینی که دارم میگم الان دارم میگم و به این لفظ تو ذهنم. مثلا جد 33 مادری، جد 86 پدری. و این رتبه رو هم میدونستی؟ آره کامل میدونستم. مثل اینکه شما الان خب پدرتون و پدر بزرگتون، خب قادر به تفکیک کسی دیگه، این پدرم، این پدر بزرگمه. حالا اگر مثلا پدر بزرگتون هم زنده باشه، پدرتون، پدر بزرگتون، پدر بزرگ، به این تفکیک میکنید دیگه. حالا خیلی نمیشمرید دیگه که این چندمی، پنجمی، ششمی، هفتمی. ولی حسی که من اونجا داشتم وقتی وارد شده بودم، اینا که می اومدن جلو، انگار همه اینا رو میشناختن بدون شگفتی. بدون شگفتی، انگار که الان مثلا دوستمو دارم اینا، انگار که مثلا اون 2 تا خواهرام رو دیدم، با تمام اون اطلاعاتی که باید ازش بدونید، هر آنچه که شما فکر بکنید. و این قرابت و نزدیکی صمیمی، یعنی مثلا انگار که 2 تا دوست به هم میرسن، خوش اومدی، مثلا خیلی خوب کاری کردی، بیا داخل، آره کجا، این تیپی. یعنی اصلا من که اونا رو اصلا ندیدم، من چی من جد 53 پدری من کجا دیدم؟ الان شما تعجب میکنید، اونجا تعجب نداشت؟ نه اونجا خیلی راحت و این حس خیلی خوبی داشت، دیدار آشنا را.
و منم حس میکردم که اگر وارد این حلقه بشم، یعنی برم اینجا، منم میرم بالا. و خیلی خوشحال اومدم که با دستم اینطوری مثلا اینکه مثلا پرده رو شما اینجوری بذاری کنار، یا اینکه مثلا بشکافی، مثلا چالشن آب رو اینطوری کنار میزنه، همین حالتی. اومدم برم که دستم رو بزنم به این، یعنی نزدیک شدم که دستم رو بذارم داخل این که برم تو. یه مرتبه از پشت کشیدن من. و اگه دستتون رو میذاشید میرفتید؟ آره، حسم این بود اونجا، حسم این، اصلا به همین نیت رفتم، همونطور که همه رفتن. آره به همین نیت، یعنی میگفتم منم برم تو، قاطی این جریان منم میرم بالا. چرا خواستین این کارو بکنین؟ خب چرا نمیکردم؟ خیلی دوست داشتنی بود. آره فوق العاده بود، همه چیز فوق العاده است. خب از کجا فهمیدین که این دوست داشتنیه؟ یعنی اونایی که میرفتن بالا اظهار خوشی میکردن؟ این حس، اون که پرسیدین اون قسمت اولش که وقتی مرگ، اون خروج از روح چطوری بود، گفتم هیچ حسی نداشتم. اینجا تماما شعف بود. تماما شعف بود. معمولا ما از غار تصور تاریکی و یه جای، یه آیه از قرآن هست تو سوره کهف میگه فأووا الی الکهف ینشر لکم ربکم من رحمته و یهیئ لکم من امرکم مرفقا. برید داخل غار که از رحمت خدا براتون خداوند آماده میکنه. راجع به اصحاب کهف. سوره کهف خیلی آیه قشنگه، آیه رو خیلی دوست دارم. خیلی دوست داری چون اینو درک کردین ها؟ آره این خیلی خوبه، به خاطر اینکه خب خدا لطف کرده من با قرآن انس دارم، به جهت اینکه بتونم ارتباطی برقرار کنم. به هر حال قاری قرآن هستم، فعالیتام تو این حوزه قرآنیه. خدا رو شکر. آره لطف خداست. اینم که دارم میگم و اما به نعمت ربک فحدث، این از باب ذکر نعمت الهی دارم میگم، یعنی اینا فضل و فخری نیست، اون لحظه آخر اهمیت داره. امیدوارم ان شاء الله بتونیم به سلامت این مسیر رو طی کنیم. ان شاء الله برای همه ما. ان شاء الله.